سورپرایزت میکنم. خب یه گزینه داریم به نام فوکوس. فوکوس هم یه متدی هستش که برای کجا هستش؟ فرم. خب بیام اینجا یه دقیقه فوکوس هم بزنیم. بله میام اینجا منو دیجیکالا باشه برای وقتی که من سبلینگز ها رو گفتم. الان زود میام اینجا برمیگردم میام اینپوت تکست نیم فول نیم آیدی دمو. اصلا چی غیر از دمو نمیتونه بزنه. برگردم میام اینجا برمیگردم میگم که اینپوت تایپ تکست دات فوکوس. چطور فوکوس این میاره اون چیزو نمیاد. برمیگردم میگم دالر دیس بیاد سی اس اس اش بیاد چی بشه بک‌گراند کالرش کالرش بشه مثلا پینک و بیام اینجا الان یه رفرش میکنم میام اینجا وقتی روش کلیک میکنم ببین رنگش چی شد عوض شد. خب فوکوس. حالا یه گزینه هم داریم به نام بلور. بلور میشه چی؟ بیرونش. آره بلوره بور بلور بلور و مثلا میکنیم چی؟ لیم. این رو هم میام اینجا دیگه اینجاست بیرونش به این صورت هستش. میتونید ازش استفاده بکنید. این هم ببینید دارم متدها رو دونه دونه میگم ها. حالا دیگه بستگی به شما داره که ازش بخواید استفاده بکنید یا نه. و اما یکی از مهمترین متدهایی که ما داریم در سی در جیکوئری متدیست به نام آن. آی این تو جیکوئری استفاده میشه، تو ایجکس استفاده میشه، فوق العاده هم هست ولی به شرط و شروط ها بعد ازش استفاده بکنیم. من میتونم بیام اینجا برگردم بگم که یک باتن دارم و کلاسی دارد به نام کلیک و میام اینجا یک کلیک هم میذاریم اینجا میام اینجا برمیگردم میگم که تو یه سکشن هم اینجا باش کلاس فرست و میام این طرف یه سی اس اس من به این بدم نداریم. یه دقیقه من اینا رو پاک کنم برمیگردم میگم سکشن کلاس فرست برمیگردم میگم ویدست هم همون باشه همون 250 با هیتت هم باشه 250 با بک‌گراند کالرت هم باشه همون پینک و مارجینه 5 پیکسل اوتو و بیام اینجا همچین چیزی رو دارید و دیسپلی چی باشه؟ نان باشه. تمام میام اینجا برمیگردم بزنید باترن هم درست کنیم یه ویتس بیام بهم بدم مثلا 150 تا و یه هیت هم بهش بدم 40 تا. خب اینم خوبه جاش. و میام برمیگردم میگم که جیکوئری تو بیا و باتن شما وقتی روت آن شد آن یعنی چی؟ ببینید آن کات دارم کپی داره همه اینا رو داره. شما من میگم میگه آن کلیک تابه یاد بگیر با آن میخوام الان با آن چند تا مدل مختلف فعلا کلیکش رو من میگم باتن وقتی روت کلیک شد بیا و چیکار کن سکشن کلاس فرست رو فید این کن فید این کن آیه فید آوت که هست میزنی تشریف آوردم وسط صفحه. خب پس با آن شروع میکنیم کار کردن. آقا شما میتوانید بیاید یه کار دیگه بکنید. از همه مهمتر نیاز نیست اینجا فانکشن تعریف کنید که بیاید بیرونش یه متد تعریف کنید. متد چجوری تعریف کرد؟ let data مثلا arrow میخوام بذارم و میام و اینجا این رو اینجا قرارش میدم چیکارش میکنم؟ میام برمیگردم میگم دیتا. چه اتفاقی میفته اگه دیتا رو بذارید اینجا؟ هیچ اتفاقی نخواهد افتاد. میفته یا نمیفته؟ چی؟ نه ریترن بذارم. الان بازم زدم اجرا نشد. بالاش تعریف بکنیم به قول پوریا بریم ببینیم بزنم این که داره میاد که نه نه ببخشید پرانتز شو نمید پرانتز وقتی نمیذارید منتظر میشه که شما چیکارش کنی صداش بزنی پرانتزش رو. حالا اینجا ریترن هم اگه من نمیذاشتم برم ببینم کار میکنه یا نه
بذاریم بازم کار میکنه. چرا؟ چون انگار میاد این قطع کد رو میاد اجرا میکنه. بریم پرانتز نذارید دیگه، حواستون باشه. پرانتز میذاری یعنی اینکه میخواد چی بشه؟ بیاد کال کنه دیگه، صداش بزنه. وقتی که پرانتز نمیذارید منتظر میشه که بیاید اکشن رو انجام بدید. حواستون باشه تو ریاکت هم همین شکلی هستش. یعنی وقتی شما میاید توی ریاکت متدی رو تعریف میکنید، اگه پرانتز بذاری میاد با توجه از بالاترین خط شروع میکنه خوندن، اینجا پرانتز میذاره اینو میخواد شروع کنه به اجرا کردن، در صورتی که اگه من نظرم منتظر میشه به اکشنی که بهش داده میشه، منتظر میشه تا این کلیک رو شما بزنید که بیاد این رو چیکار کنه، فراخونی کنه. پس بیشتر استفادهش به این حالته، نه به حالت قبلی که من میگفتم، ولی خب تو ذهنتون داشته باشید که به این شکل هم میشه استفادهش کرد. خب این متد آن، بریم متد حالا این مدلی که من اومدم تعریفش کردم دیدینش و میتونید حالت‌های مختلف هم تعریف بکنید. منظور چجوری؟ مثلا کلیک موس اینتر موس لیف، یعنی چند تا اتفاق بیفته. خب متد آن خوبیش اینه، یعنی شما میتونید بیاید اینجا بذارید من همون فانکشن رو قرارش بدم. خب این تو این حالت دیگه اتفاق میفته. شما میتونید بیاید اینجا برگردی بگی که آن رو که اینجا میای تعریف میکنی بیای بریس رو باز و بسته کنی. یعنی چجوری؟ این رو کمپلت بگیری کنترل ایکس کنی، یه بریس باز و بسته بزنی، حالت جیسونی برخورد کنی دیگه. خب و اینجا دو نقطه بزنی، برمیگردیم اینم میذاریم اینجا. خب یعنی چه اتفاقی میفته الان؟ ناگهان حالت جیسونه دیگه. اومدم اینجا دارم برمیگردم، یه متدی دارم به نام کلیک فانکشن، بیا اینجا اجراش کن. خب میام اینجا الان ببینم این کار میکنه یا نه، طبیعتا کار میکنه. حالا میام اینجا یه کاما میذارم، برمیگردم میگم موس اینترش نمیدونم ایش کوچیکه یا بزرگه، چون این خودش آفر میداد. برمیگردم میگم که تو بیا و سی اس اسش رو عوض کن، بک‌گراند کالرش رو بکن گرین. بریم ببینیم این اتفاق میفته یا نه. اول میذارم ظاهر بشه، فکر کنم ایش باید کوچیک بشه، فکر کنم، باز دقیق یادم نمیاد. ببینم اگه رنگش پینک نیست. خب موس اینتر کلیک بذار گیری نذاره، مثلا بذارم یلو. نه همون میخوام اجراش نکنم. خب حالا بعد بیام جداگونه دیگه، چون خطی میاد بذاریم موس اینتر گذاشتیم، بذاریم موس استاد موس اینتر که میذاری روی باتن حساب میکنم. آره آره راست میگه، راست من رو خودش نذاشتم، موس اینتر موس لیو رو خود باتن داره حساب میکنم. چیکارش کنم که روی این بیاد؟ هیچ کاری نمیتونم. آره باید جدا بنویسیم. داشتم فکر میکردم که چجوری میتونم این کارو بکنم. آها بذار موس لیو بنویسیم. میخوام یه تفاوتی ایجاد بشه. لیو بیام اینجا فانکشن برگردیم بگیم که اینو بذاریم مرسی و این شکلی. خب یه کنترل آلت هم بزنیم مرتبش کنم. الان بکنش یلو. خب اوکی الان اومدش اجرا کردش. خب اینم میخواستم این چند تا چیز رو اینجا ببینیم، موس اینتر موس لیو فوکوس بلور همه کار رو میتونی اینجا بذاری، حتی کیدان و کیاپ دیگه، کیدان و کیاپ و اینا رو میتونی توش الان پیاده بکنی دیگه. الان من میتونم اینجا اینپوت بذارم، کیدان و کیاپ رو هم توش پیاده بکنم. برسیم به موقعش در موردش صحبت میکنم.